ماه ایون امسال یک مهاجر 30 ساله قرغیز در نزدیکی متروی توشینه مسکو سمبوسخانه کشد. مادر این جوان سلقینای ستار و آن روز را که با فاجعه انجامید به یاد آورده گفت در میان مهمانان زیاد افرادی هم بودند که مهاجران را بد می‌دیدند و بهانه جنجال می‌جستند. دو مرد مست آمده در پیش چشم کودکان ما را تحقیر کردند. ما به مهمانان خدمت می‌کردیم. آنها به ما گفتند که پناه خری و با صدای بلند دشنام دادند. سمبوسخانه از پسر من است. وی همه را به درون دعوت کرده به مهمانان گفت که با آدمان مست اهمیت ندهند. نمیدانم چطور در یک لحظه این واقعه رخ داد، ولی یکی از آن مردان پسر مرا برداشته به زمین زد. زن و زنی سر شد. به قول این زن حملگران پسری او کار داشتند. طور بعد معلوم شد آنها شهروندان روسیه نیکولای سرگییف 38 ساله و ماکسیم موخین 34 ساله شرکتداران جنگی اوکراین بودند. یک هفته قبل از این ماجرا هر دو برای دوباره به جنگ رفتند با وزارت دفاع قراردادی نو بستند. در این زنازنی سرگییف به هلاکت رسید و موخین بیستری شد. میسالبک ابرسول اولو با برادرش صدیقبک و دوستش دمیر بروتالیف بازداشت شدند. رسانه‌های روسیه نوشتند که مهاجران این دو مرد را گویا برای لباس نظامیشان لطوکوب کردند. نزدیکان مهاجران این ادعا را رد می‌کنند. موخین بیانات داد که وی گویا دوستش را تنها مانده به مغازه رفت و وقتی برگشت دید که او را ازدحام مهاجران می‌زدند. ولی این طور نیست. هر دو همانجا بودند و محض آنها با کورت تهدید می‌کردند. من به وکیل دفاع گفتم که توجه مقامات تفتیشاتی را به این مسئله جلب کند. پیوندان مهاجران بازداشت شده میگویند مفتشان ظاهراً آنها را عیبدار کردن می‌خواهند. با ادعای آنها پلیس مسکو حتی کوشش ندارد که تمام جزئیات حادثه را تحقیق کند. برعکس در بازداشتگاه موقتی تلاش دارند آنها را به جنگ اوکراین برند. من نمیدونم کی میخواهد آنها را به جنگ برد، ولی میدونم که اگر پسرانم راضی شوند آنها وعده دادند که اجازه میدهند چند روز با خانوادهشان باشند. بعد آنها را برای تمرین و آمادگی به جنگ میبرند. من از فرزندانم خواهش کردم که به این راضی نشوند، به جنگ نروند. تلاش عائله ستاروف‌ها برای تحقیق عادلانه حادثه هنوز نتیجه نداده است. آنها برای کمک به حکومت قرقیزستان مراجعت کردند. مادر مهاجران بازداشت شده از آن نگران است که اگر پسرانش را به جنگ برند او دیگر هرگز آنها را زنده نخواهد دید.